سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه هفتم از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. خب در این دستور ادامه دستورات پنل مودیفایر رو میخوایم باشون آشنا بشیم. دستورات مثل میرور، تریم، پین، اسپریت و اینکه چطور بتونیم قطعاتی که اسپریت کردیم رو به هم جوین کنیم. جلسه بسیار جذابیه، با موضوعات بسیار جذابی میخوایم آشنا بشیم و کاربردی هستن این موضوعات برای شما در ترسیماتتون. خب مثل گذشته من با پاورپوینت شروع میکنم، ببینیم چه مطالبی رو قراره با هم یاد بگیریم در این قسمت. خب اولین قسمتی که میخوایم ما هم یاد بگیریم، میخوایم میرور رو با هم آموزش ببینیم. میرور پیک اکسیس و میرور درا اکسیس رو میخوام بهتون آموزش بدم و بگیم کپی توی آپشن بار میرور چی کار میکنه. ما این آیتم رو با هم بررسی میکنیم، برمیگردیم سراغ پاورپوینتمون، آیتم های بعدی رو میبینیم و اونها رو بهتون توضیح میدیم. خب رویت رو باز کردم، وارد یک پروژه شدم دیگه. این مرحله رو طی نمی کنم چون کاملا باش آشنایی دارید از جلسات گذشته. با تمپلیت معماری وارد شدم، به سربرگ آرکیتکچر میرم و یک دیوار رو انتخاب میکنم برای ترسیم. خب یک دیواری رو به این شکل من ترسیم میکنم. خب اولین آیتمی که قصد داریم توی این دیوار به شما یاد بدیم اینه که میخوایم با میرور آشنا بشیم. میرور دستوری هست مثل قرینه سازی، اسمش آینه است، به معنی کلمه انگلیسیش آینه میشه، همون قرینه سازیه. تو کد هم شما اگر با اتوکد کار کرده باشید خب این دستور وجود داره و آشنایی لازم رو شما باهاش دارید. اما اینجا چطوری با میرور کار میکنیم؟ فرض کنید این قطعه رو من میخوام میرور کنم. گفتیم یک میرور داریم به نام میرور پیک اکسیس، یعنی میاد میرور میکنه با انتخاب یک آکس. نیا کنه یک در رو انتخاب کرد، یک آکس ما رو میتونه یک شی باشه، میتونه یک المان باشه، میتونه یک خط باشه. یک آکسی رو شما انتخاب میکنید، نسبت اون برای شما حرکت آینه یا میرور کردن رو انجام میده. ببینید الان این رو من انتخاب کردم. وقتی میخوام با پیک اکسیس دارم پس باید حتما یه آکسی رو بهش بدم. الان آکس هم میشه این دیوار. پس من اگه بخوام این خط نسبت این دیوار قرینش هم ایجاد بشود، این رو میزنم و آکسی که باید نسبت اون قرینه سازی بشه رو میدم. به این ترتیب ببینید یک کپی از این دیوار به صورت قرینه اون سمت دیوار ایجاد شد. خب همین رو میتونیم برای این دیوار انجام بدیم. نسبت این محور میخوام قرینش کنم، دوباره دستور رو انتخاب میکنم و محور قرینم رو یعنی آکس قرینه سازی رو انتخاب کنم، نسبت اون آکس این قرینه میشه و در این سمت تشکیل میشه. اما فرض کنیم من محورم میخوام اینجا باشه، هیچ المانی هم وجود نداره که من بتوانم نسبت به اون قرینه سازی رو انجام بدم. خب چی کار میکنم؟ بعد از انتخاب آیتمم میام میرو درا اکسیس، یعنی آکس رو من برای تو میکشم، یا آکسی رو یک خط فرضی رو میکشم، شما نسبت اون قرینه سازی رو انجام بده. ببینید به این شکل مثلا خواهم نسبت اینجا مثلا بشی شد مثلا جلوتر، حالا این قرینه سازی انجام بشه. وقتی میخوام یه خطی رو بکشم خب باید دو نقطه بهش بدم برای اون محور فرضی. نقطه اول کلیک اول، نقطه دوم کلیک دوم. حالا من یه ذره با زاویه زدم، الان برمیگردم که حالا زاویه دار هم نباشد. شما ببینید به این شکل، به این شکل، به این زاویه داره، این الان رو 90 درجه میزنم. به این خط فرضی من این آینه قرینش اینور تشکیل شد برای من. پس
در حالت اول پیک اکسیس شما باید یک آکس رو داشتید، یک المانی رو داشتید، یک خطی، یک آبجکتی رو داشتید، نسبت به اون قرینه سازی انجام دادید. در حالت دوم درا اکسیس شما نیاز به هیچ المانی ندارید، دو نقطه رو به عنوان یک خط فرضی میدید، نسبت اون نقاط برای شما دیوار رو قرینه سازیش رو انجام میده. یک نکته در مورد میرور، اگر من بخوام اینجا رو این کلیک کنم، هر دو گزینه میرور من در قسمت آپشن بارشون قسمتی دارم به نام کپی. این کپی تیکش خورده، یعنی در چک باکسش ما تیکو زدیم. اگر این تیک رو ما برداریم، اتفاقی که میفته بعد از اینکه این قرینه سازی انجام میشه، شیء اینور، آبجکت اینور از بین میره و به اینور منتقل میشه، چون دیگه با بودن این تیک کپی یک کپی از اون تشکیل میده و در اینور به شما نمایش میده. اما اگر این تیک کپی رو برداریم، دیگه به شما اون شیء قبلی رو نشون نمیده. مووش چیکار میاریم و با هم ببینیم به این شکل. ببینید موو شد، اومد نسبت این خط فرضی من قرینه شد، اومد این بر دیگه خود آیتم این بر نمونده. خب این گزینه‌ای بود که باید تو آپشن بارش بهتون میگفتم. برمیگردم روی پاورپوینت. خب میخوایم تریم رو به شما بگیم. انواع تریم داریم: تریم اکستند تو کورنر، تریم سینگل المنت و تریم اکستند مولتیپل المنت که فعلا معذورش براتون خوندم. و اینکه تریم آپشن باری رو نداره. این 4 گزینه رو میخوایم به شما یک توضیحی بدیم. ببینیم تریم چیه، چی کار میکنه و چه کاربردی داره. فرض کنید من دیواری رو برشون بکشم به این شکل، از دستور خارج میشم. یک دیوار اینجا، یک دیوار اینجا، یا اینجا نه، بهتر یه دیوار اینجا براتون بکشم، یه دیوار هم اینجا براتون ترسیم میکنم، یک دیوار هم همین. این کفایت کنیم. خیلی بریم چه تریم هایی داریم. من رو یک قطعه انتخاب میکنم. دستات تریم من اینجاست: تریم اکستند تو کورنر، تریم اکستند سینگل المنت و تریم اکستند مالتیپل المنت. من با تریم اکستند سینگل المنت کارم رو آغاز میکنم. ببینید به این شکله. تریم همون یا اکستند ما هستش توی اتوکد. دقت بفرمایید، تریم یا اکستند هر جفت کار رو این دستور برای شما انجام میده. تو اتوکد هم همینطور. شما اگه دارید تریم میکنید که شیفت رو نگه دارید براتون اکستند کنه، و اگه اکستند دارید نگه که شیفت رو نگه دارید تریم رو انجام میده. خب من برای تریم کردنم یعنی میخوام این دیوار رو برسونم، وصلش کنم به این دیوار. من قطعه رو انتخاب کنم، تریم رو میزنم. وقتی تریم رو میزنم، اولین سوالی که من میکنه اینه که به کجا باید تریم بشود. مقصد میشه اینجا، مبدأ میشه این قطعه. کلیک کنم، تریم میشه. قطعه بعدی به همین شکل. حالا ببینید من بیام توضیح در مورد این قطعه بهتون بدم. این قطعه اگر میخوام این قسمتش حذف شود، باید تریمش کنم نسبت این مقصد. تریم میکنم، حالا سمتی که میخوام بمونه نه سمتی که میخوام حذف بشه. روش کلیک میکنم، سمتی که مخالف رو حذف کنه و قطعه رو به این سمت میکشه و برای شما این تریم رو انجام میده. خب برگردیم. این تریم ها همه دونه به دونه برای شما انجام شد. اما اگر بخواید چندین تا آبجکت رو همزمان با هم تریم کنید،
خب خیلی راحته، ما با تریم آشنا شدیم ولی گفتیم یه تریم مالتیپل elements داریم. این چند آبجکت رو با هم تریم میکنه. من رو این کلیک کنم، آبجکت که یک مقصد رو داشته باشن. نکته رو دقت کنید، یک مقصد. من یک مقصد رو انتخاب میکنم. حالا یک کلیک، در حقیقت با درگ موس یک ویندو اینطوری میکشم دور قطعاتی که میخوام تریم بشن و به این ترتیب 3 المان من تریمشون انجام شد. پس ما با تریم سینگل element و تریم مالتیپل element آشنا شدیم. اما گزینه دیگه ای داریم به نام تریم یا extend to corner. ببینید ما یه قسمتی داریم، این دیوار از اینجا رفته جلو، از این قسمت این دیوار اینجا رد شده. ما خیلی پخی ایجاد بشه. قبلا این کار مثلا با فیلت انجام میدن تو کرد. میخوایم یک پخی ایجاد بشه و این دو ناحیه حذف بشه. من تریم اکستند کورنر رو میزنم، قطعه‌مو انتخاب میکنم. دقت کنید اگه من به این ور کلیک کنم، این ور، ببینید به این شکل الان من این ور قطعه رو گرفتم، این ور قطعه رو نگه داشت، اینجا رو کنج کرد برای من. اما اگر وقتی قطعه رو انتخاب میکنم من بیام و در حقیقت زمانی که تریم رو بتونم این ور رو انتخاب کنم، ببینید دوور دیگه منو برد و اون ور رو نگه داشت. درست شد؟ پس این قطعه در حقیقت برای من نشون میده که کدوم ور بمونه. ببینید به این شکل، ببینید قطعه انتخاب میشه این ور. ببینید این ور قطعه، من یک بار دیگه انجام سمت چپ قطعه رو انتخاب میکنم، از این قطعه بالاش رو انتخاب میکنم، دوبر رو حذف کرد، این دوتا رو نسبت هم گوشه هاشون رو تریم کرد. این قطعه رو انتخاب میکنم، پایین رو انتخاب میکنم، بالا سمت چپ رو حذف کرد، این دوتا رو نسبت هم تریم تو کورنر کرد. این قطعه رو انتخاب میکنم، به اینجا میزنم، اینجا رو نگه داشت و سمت چپش رو. این قطعه رو انتخاب میکنم و سمت راستش رو و این دفعه سمت چپ رو میزنم، باز برای من تریم کرد و سمت چپ رو نگه داشت. پس این هم گزینه تریم اکستند توی کورنر رو با هم آموزشش رو دیدیم. برمیگردیم به پاورپوینتمون. خب یه دیلیت داریم، پین رو میخوام باهاتون آشنا بشین. آن پین، دو روش برای آن پین کردن قطعات و اینکه چطور قطعات پین رو انتخاب کنیم رو میخوایم بهتون توضیح بدیم. پین چیه؟ اول خب قبل از اینکه بخوام وارد پین بشیم من باید بهتون دیلیتو بگم. از دیلیتو همتون میدونید، از روی کیبورد دیلیتو بزنید، قطعه پاکش. اگه از این پنل هم این دیلیت رو بزنید این قطعه پاک میشه و همین شکل هر قطعه‌ای یا حتی دو تا قطعه رو با هم انتخاب کنید، دیلیت بزنید، جفتشون پاک میشه. این گزینه دیلیته که حالا خیلی مهم نیست، شما هم بلدید دیگه. ولی اما این قطعه رو انتخاب کنید، یه قطعه رو پین کنید. اینجا گزینه نمیدونم پین کردن یا پی ان رو با هم فشار دادن. خب حالا اگر من بخوام این قطعه رو پاک کنم، زمانی که میام پاک کنم به من یه پیغام میگه pin object were not deleted to delete them unpin them before using delete. یعنی میگه که این آیتم پین شده، اگر میخوای پاکش کنی اول آن پینش کن تا بتونم این رو چیز کن. وقتی پین میکنی شما یه سری قطعات داری جاشون ثابته، نمیخوای نه موو شن با دستور موو، نه البته من پین درش آوردم، شما میخوای نه موو شن با دستور موو، نه میخوای کپی بشن. این باید چیکار کنیم؟ باید پینشون کنیم تا اینها ثابت بمونند، ثابت
بمونن. ببینید من این قطعه رو خیلی راحت میتونم بگیرم بکشم، ولی این قطعه رو نمیتونم بکشم به این ور اون ور مووش کنم. چرا؟ چون این قطعه واسه من پین شده. درست شد؟ حالا برای اینکه بخوایم از پین بودن درشون بیاریم، میتونیم اینجا اول یک گزینه بهتون بگم. پین به این شکل موو نمیشه، ولی با دستور موو میشه. اگر میخواید هیچ موقع این قطعه ای که پین کردید موو نشه، گزینه ای داریم در پایین صفحه سمت راست نوشته select pin element. یه عکس حالا پونز رو هم به شما نشون داده. اگه من این رو روی ضرب در بزنم، من اصلا به هیچ عنوان دیگه نمیتونم آیتم انتخاب کنم که حتی بخوام با دستور موو این آیتم رو مووش کنم، دیگه قابلیت انتخاب نداره. درسته با درگ موو نمیشد، ولی با دستور موو میشد. اما اگر این آیتم رو من ضرب درش رو بزنم، دیگه اصلا انتخاب نمیشود. قطعه پین شده، اگه ضرب درش رو بردم قطعه پین شده انتخاب میشه، ولی با درگ کردن موو نمیشه، مثل این قطعه که با درگ کردن موو میشه و پاک نمیشه. اما برای آن پین کردن شما روی این شکلی که علامت پین رو به شما نشون میده کلیک کنید، قطعه شما آن پین میشه. حالا دیگه میتونید با درگ کردن حرکتش بدید، میتونید پاکش کنید و هر حرکتی روی قطعات دیگه انجام میدهید روی این قطعه هم انجام بدید. اما این روش خوبیش اینه که این علامت رو میذاره بمونه که شما فهمید قبلا این قطعه رو حالا به هر دلیلی پین کردید. اگر روش کلیک مجدد کنید دوباره پین میشه. اما یه راه دیگه ای برای آن پین کردن اینه که من اینجا کلیک کنم و روی گزینه آن پین کلیک کنم. حالا این قطعه من آن پین شد و دیگه به شما علامت پین رو نشون هم نمیده، یعنی به کل این قطعه برای شما آن پین شده. خب پس با دو روش آن پین کردن هم آشنا شدیم و با نحوه سلکتش هم آشنا شدیم. خب ببینیم در این که تو همین دستور پین و آن پین که داریم صحبتی کنیم، یه زمانه هست ما میبینیم نقشه ای رو از کد وارد کنیم، مثلا نقشه اتوکد رو وارد کنیم توی فایل رویتمون. چطوری؟ مثلا روی اینزرت ایمپورت CAD. الان بحثمون بیشتر بحث این نیستش که چطور این کار رو انجام میدیم، بیشتر بحث دستور پین و آن پین رو دارم. یه نقشه رو وارد کنم، منتظر میشم نقشه‌ام لود بشه. بعد ببین الان این نقشه وارد شد. من این نقشه رو میخوام بردارم مووش کنم بیارمش اینجا. به من اجازه نمیده. یادتون باشه یه نقشه رو که شما از کد میاری خودش به صورت اتومات پین شده است، پس نمیتونی تکونش بدی. میخوام پاکش کنم، داره به من ایرور میده، میگه نمیذارم پاکش کنی. چرا؟ چون باز این نقشه پین شده است. دیگه آن پینش کن تا اجازه بدم این حرکت ها رو انجام بدی. پس یادتون باشه نقشه رو که از کد میارید این اتفاق قرار چی ولی حالا که آن پینش کنم میتونم به راحتی پاکش کنم یا مووش کنم، انتخابش کنم، مثلا پاک میکنم. خیلی راحت دیگه، مشکلی نداریم. اما در ادامه پاورپوینت، خب ورود نقشه ها رو از کد به شما گفتم. میخوام در مورد اسپریت الیمنت صحبت کنم و اسپریت با گپ صحبت کنم. خب دقت کنید، شما یه دیوار رو الان ما اینجا دیوار رو داریم. وقتی انتخابش کنیم یه دستوری داریم بالا اسپریت الیمنت، اینا اسپریت با گپ، اسپریت وید گپ. حالا ببینیم این اسپریت الیمنت چیکار میکنه. من روی این کلیک کنم، میاد این المان منو از هر جایی میخوام برای من
برش میزنم. میتونم ناحیه برش خورده رو انتخاب کنم، حذفش کنم. میتونم ناحیه برش خورده رو انتخاب کنم، مووش کنم. حالا اینکه چرا با هم موو میشن رو یه ذره جلوتر بهتون توضیح میدم. یا این تک کلمان رو انتخاب کنم، مووش کنم، یا به سمت بالا یا به سمت پایین. خب پس اسپریت یا داره من قطعه رو تیکه تیکه میکنه، روش برش ایجاد میکنه. اما اسپریت وید گپ من از شما یه عدد میگیره به میلیمتر، برای اینکه اینجا وقتی شما کلیکی کنی یه گپ ایجاد کنه. من عدد خیلی بالایی میدم، ببینید چه اتفاقی میفته. ببینید میگه که عدد مقداری که شما من دادی خارج از رنج منه. شما اینجا فقط میتونی عددی بین 1 و 6 دهم و ماکسیموم 304 ممیز 8 میل رو وارد کنی. من کلوز رو میزنم، عدم میدم مثلا 100 میل. خب یک گپ 10 سانتی رو بین این دو قطعه برای من ایجاد کرد. خب بریم در مورد این آیتم صحبتی با هم داشته باشیم. ببینید الان من یه گپی دارم، اگه قطعه‌مو بیارم پایین، هر جفت قطعه دارم با هم میام پایین، یا به سمت راست بکشم این گپ هم جابجا میشه و این گپ، این فاصله بین اینها میمونه. خب گفتیم ما هم صحبتی کنیم. دقت کنید ما 2 تا قفل داریم توی شکل میبینیم. قفل اول همراستا بودن اینها رو با هم قفل میکنه. اگه این قفل رو من باز کنم، شما توی این رو به این حالت موو کنید، ببینید دیگه من این همراستا نیستن، میتونه راستاشون با هم فرق کنه. اما اگر به سمت افقی حرکت بدید، باز هم نسبت هم فواصل قفلن. این قفل هم با این قفل باز می شود. حالا شما میتونید خیلی راحت به هر حالتی آزادانه دیگه اینو حرکت بدید، یا این شکل رو حرکت بدید. خب فرض کنیم میخوایم اینها رو برگردونیم و به هم وصل کنیم. حالا به هر دلیلی یه دستوری برای بریم الاین. خواستیم اینجا مقصد انتخاب میکنیم، اینجا مبدأ رو انتخاب میکنیم. اینا با هم نظر در حقیقت افقی همباد شدن. خب این دو سرش هم ما همباد میکنیم، مقصد مبدأ. اما چی شد؟ قطعات من با این که من اینها رو جابجا کردم، به هم چسبوندم، به هم وصل نشدن. ببینید باز از هم جدا هن. خب چیکار کنیم اینا به هم وصلشن؟ ببینید وقتی شما یه قطعه رو استریت کنید، نمیتونه به قطعه دیگه بچسبه تا زمانی که این علامت وجود داره. این قطعه خاصیت چسبیدن نداره، یعنی به شما روش بشه الا جوین، یعنی وقتی اینو بزنی اجازه میدم که این قطعه با یه قطعه دیگه جوین بشه. خب یه دونه رو همین قطعه ما برش زدیم، رو این هم باید الا جوین رو بزنیم. حالا الان این دو قطعه با هم جوین شدن، خب و تشکیل یک قطعه رو برای ما دادن الان. خب حالا ببینید یه نقطه این وسط انداخته، درسته با هم جوینه، یه نقطه انداخته. اگه میخواید این نقطه از بین بره، انتخابش کنید، قطعه رو حرکتش بدید، دیگه این نقطه رو نمیبینید. خب من مواردی که باید توی این جلسه با شما کار میکردم رو توضیح جای همزمان الاین و اسپریت رو هم بهتون گفتم، غیر جوین بودن اسپریت رو هم بهتون گفتم. در حقیقت ما اومدیم توی این جلسه با هم با دستورات میرور، تریم، پین، اسپریت و جوین کردن قطعه‌ای که اسپریت داده شده رو آشنا شدیم. اسپریت گپ رو هم با هم یاد گرفتیم. خواهش من ازتون که اگه تمایل دارین این ویدیو ادامه داشته باشه، برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و شیر کنید و اینکه کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید تا ما بتونیم این روند رو
ادامه بدیم. خب تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.